بینندگان عزیز تلویزیون حزب کمونیست ایران با گرمترین سلام ها. یک بار دیگه با برنامه فراسوی خبر سه‌شنبه شب در خدمت شما عزیزان هستیم. عزیزان، چنانچه اطلاع دارید، اعتصاب قضای طولانی مدت زندانیان سیاسی زندان مرکزی ارومیه به دلیل مقاومت آنان در صدر خبرهای کردستان، ایران و منطقه قرار گرفته است. گزارشات نشان می‌دهد که اعتراض یک پارچه زندانیان سیاسی ارومیه که جان خود را در جریان آن به خطر انداختند، علارغم همه فشارها و تهدیدات تا رسیدن به نتیجه ملموس کماکان ادامه دارد. در همین ارتباط از رفیق حسن شمسی دعوت کردیم تا گفتگوی کوتاهی درباره این اعتصاب و ابعاد آن داشته باشیم. لطفاً با ما همراه باشید. رفیق حسن، ضمن تشکر از حضور شما در این برنامه، خب اطلاع داریم که امروز 34مین روز اعتصاب زندانیان سیاسی زندان مرکزی ارومیه است، یا همون زندان دریا. لطفاً راجع به آخرین خبرها در مورد این اعتصاب برای ما و بینندگان عزیزمون توضیح بدید و اینکه عکس العمل رژیم تا کنون نسبت به این اعتصاب چه بوده و این اعتصاب چه بازتابی در خارج از زندان داشته. بله، با تشکر از شما. اطلاعات زد و نقیزی میاد از داخل زندان. همین صبح امروز اطلاعی صادر شده بود مبنی بر اینکه اعتصاب پایان گرفته، منتها آقای صالح نیکبخت که وکیل این زندانیان هستند، ایشون این خبر رو تکذیب کردن و گفتن اعتصاب کماکان ادامه داره. اعتصاب همچنان که شما هم گفتین بر 34مین روز خودش رو داره طی میکنه و رژیم روز پنجشنبه گذشته هیئتی را از تهران اعزام کرده بود برای رسیدگی به این موضوع، منتها نمیخوان در واقع مسئله را حل بکنن، برای اینکه به شکل مرحله‌ای اومدن به عنوان فریب و نیرنگ زندانیان سیاسی رو فریب بدن. اول 6 نفر از اونها رو برگردوندن به بند 12 زندانیان سیاسی و مورد قبول واقع نشد از جانب اعتصاب کنندگان، و بعدش دیروز که باز هم مذاکره کردن باشون، یه تعداد دیگر هم اضافه کردن، به 13 نفر رسوندن تعداد اون زندانیانی رو که برگردوندن. ولی باز زندانیان سیاسی اعتصابی پافشاری کردن بر اینکه مطالبه و خواستشون اینه کل اون بند به بند زندانیان سیاسی کما به سابق اختصاص داده بشه و همه اون کسانی رو که قبلا در اونجا بودن برگردونن و همه اون کسانی که آوردن از زندانیان غیر سیاسی اونا رو هم به بندهای دیگه منتقل بکنن. بنابراین این اعتصاب ادامه داره متاسفانه و تعداد زیادی از اعتصاب کنندگان حالشون بده، در وضع نامناسبی قرار دارن، حتی 4 نفرشون دچار خونریزی معده شدن که حالشون مناسب نیست. رفیق حسن، هدف رژیم از اعمال این موج عظیم از تضییقات، فشارها و تهدیدات علیه زندانیان اساساً چیه؟ و چرا اساساً زندانیان سیاسی رو پراکنده میکنه یا با افرادی که زندانیانی که مرتکب بزه‌های اجتماعی شدن قاطیشون میکنن؟ هدف اهداف متفاوتی داره، از هم هدف سیاسی داره و هم هدف تحقیر و در توهین به زندانیان سیاسی هست. هدف سیاسیش اینه که خب این اعتراضات و این اعتصابات رو در هم بشکنه و بازتاب اون فضای رعب و وحشتی که در زندان به راه میاندازه اینو به خارج هم منتقل بکنه که تأثیر بذاره در خارج زندان ها، اون فضای رعب و وحشت اضافه بشه بر اون فضای میلیتاریزه و فضای امنیتی که در شهرها ایجاد میکنه. منتها روحیه مبارزاتی و مقاومت قهرمانانه این زندانیان مسئله رو برعکس کرده، یعنی بازتاب و عکس العمل این تلاش رژیم را به عکس خودش تبدیل کرده. اینکه اون روحیه مقاومت بالای زندانیان سیاسی
اتفاقا تاثیر مثبت بر بالا رفتن روحیه مبارزاتی در خارج زندان هم داره و این تاثیر مثبت گذاشته از این لحاظ. ولی اولین باری نیست که این کار رو میکنه رژیم. رژیم هر وقت با مشکلاتی در خارج از زندان و در جامعه مواجه میشه، اولین حمله ای که میبره به صفحه مبارزه مردم به زندانیانی هست که بیدفاع هستند. به زندانیانی هست این میدان به اصطلاح مقاومتش و میدان تعرضش رو به چهار دیواری که در اختیار خودش هست و زندانیان سیاسی رو در اونجا به گروگان گرفته برده. رفیق حسن، خب ما میدونیم که رژیم جمهوری اسلامی ماهیتاً ضد بشره، نه تنها برای کرامت و شأن انسان‌ها احترامی قائل نیست، بلکه برای جانشون هم احترامی قائل نیست. حالا با توجه به این مشخصه بارز رژیم، با توجه به این خصلتش، آیا به نظر شما اعتصاب قضا شیوه مناسبی هست که زندانیا بهش متوسل میشن در داخل زندان برای مقابله با رژیم؟ این واقعیت داره که جمهوری اسلامی هیچ مسئولیتی در قبال جان انسان ها نداره و این هم واقعیت داره که زندانیان سیاسی هم بنابه خواست و میل خودشون این کارو نمی کنن، بهشون تحمیل شده. بله. یعنی تضییقات و پامال کردن حقوق طبیعی و اولیه انسان از جانب رژیم جمهوری اسلامی در داخل همون زندانی که بهش اشاره کردیم و در اختیار خود رژیم هست، اونا را وادار میکنه به اینکه علی رغم مشکل بودن این اعتصاب و علی رغم اینکه میدونن براشون معضلات و مشکلات جسمی فراوانی به بار میاره، ولی رو میکنن به این اعتصاب به عنوان عکس العملی در مقابل رژیم. منتها خب این مناسب نیست، این عکس یعنی عکس العمل مناسبی از جانب زندانیان سیاسی نیست. هر چند این منظور اینه که نباید تقدیس بشه، منتها در این حال روحیه مبارزاتی و روحیه بالای مقاومت این زندانیان قابل تحسینه و اینا نشون میدن که با مبارزه خودشون رژیم رو در موقعیت تدافعی قرار میدن، در موقعیت ضعیفی قرار میدن. الان این اخبار اعتصاب قضای زندانیان سیاسی پیچیده در سراسر دنیا متوجه شدن، مراجع حقوق بشر و نهادهای حقوق بشری متوجه شدن، اعتراض کردن به رژیم جمهوری اسلامی و اون به اصطلاح ادعاهای مسئولان رژیم بعضن دایر و در خارج دایر بر اینکه ما زندانی سیاسی نداریم، اینا رو رسوا کرده. جواد لاریجانی که میگه ما زندانی سیاسی نداریم، خب طبعا به اصطلاح برداشته شدن زندان بند زندانیان سیاسی را در راستای اون ادعاهای کذب مسئولان رژیم داره پیش میبره. منتها واقعیت اینه که نتونسته، موفق نشده در پیش برده این سیاستش و اعتصاب قضای زندانیان سیاسی رژیم جمهوری اسلامی را رسواتر از سابق هم کرده. من خیلی متشکرم از حضور شما. منم تشکر میکنم از فرصتی که در اختیار من گذاشتید. بینندگان عزیز، از اینکه تا این لحظه ما رو همراهی کردید از شما سپاسگزارم. تا هفته آینده شاد و سرفراز باشید.